أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر إلى آخر السورة. بعد حمد ثنا إلهی دی ایام کن نزدیکیت شبهای قدر نه، لذا مناسب سمت شب قدری فضیلت چک ینتن ناظرین محترم سقبلب چک بیت پی. شب قدری فضیلت بریانوک دی سوره مبارکه و نازل سونست، سوره انا انزلنا. خداوند متعالیس دی سوره مبارکه انو کسل بیمد: انا انزلناه فی لیلة القدر. نچس قرآن زرنا نازل بس شب قدری سن له. واقعا شب قدری فضیلت بریانوک دیو کافی ها که شب قدر زرنا شب نزول قرآن نازل چایوت پی سن ان قرآن زرنا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیق پی معجزه جاوید ان تا قیام قیامت لسپ یوت پی معجزه ان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیق پی ها سند حقانیت انها دی سند حقانیت پو و دی معجزه جاوید پو نازل چایوت پی سن لذا لیگنا مهم این مد بسنچک تو شب قدری فضیلت لا با اینکه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقو علم لدنی اشیپه، اینها علم موهوبی اشیپه. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فیقبی علم پذرنا لیگنا گسترده این میت بی وسیع این میت بی علم چک. با این حال دی سوره مبارکه و نازل شا بسدالله رسول خدای فیقبولن دی شب قدری فضیلتی که ها برتری که علم و آگاهی مت پنسک. لذا دی آیه دوم پیانو خداوند متعالیس که سلبیونت: وما ادراک ما لیلة القدر. لینی حبیب لینی رسول یرانگ چیر تقصبه که دی شب قدر چی انزربه و یرانگ چیر تقصبه. دگنا خداوند متعالیس دی شب قدری فضیلتی بریانوک بلا فاصله که سلبیونت: لیلة القدر خیر من الف شهر. شب قدری دی چند پذرنا خدا لالزاستون چک عبادت بابسک چین بهترین. لیگن واقعا فضیلت و برتریانوک گنگ سویت پیوت پیس هن چک ها دی لزاستون چک پونگتس در سالی کا لوی کا تبدیل کا تو بنا 80 سال سے زیادہ چچین چانل توس. واقعا دی چانی فضیلت پو دی چن چک پیانوک خدا لا عبادت باید پاو 80 سال خدا لا عبادت با بسک بهتر ها. دیو خدای لطف و کرمین واقعا دی کنن اتانگر تقصبشت خداوند متعالی دی لطف نکرم پوها تام چی کری دی گناهکار عبادت کنن نسبت الله تام چی خدای لطف نکرم دو. واقعا خدا ارحم الراحمین. توس دیون گنگ ما سعادت بشری فرشتین یک بهانه گین خداس سمت کی کریدی گناهکار این میاد بی عباد کن کرنگ نگیمور شاید پاوله کرنگ نقریب شاید پاوله و سعادت نا سوده کا کن لبشک پاون سمت ها. لذا دیون گنگ ما بهانه قرار تانسن گنه یری سعادت میگنه. واقعا خدای لطف و کرمین مختصر این میاد بی عمل چیگا تام چی خداوند متعالیس گنه یرانگا ثواب و اجر و پاداش جخصدو. توس خداوند متعالیس مزید دی شب قدری فضیلت بریانو
کسل بیونگت تنزل الملائکة والروح فیها بإذن ربهم من کل امر. دی شب قدر زرنا مقدرات کن نازل شاید پیشین چن اینها شب سرنوشت ساس چن چگین واقعا دچک دی طول سال پیانوک دی عباد کنی بریانوک غن یری بریان خدای مشیت انو چی گریکس نا دو تقدیر شاید پی چن این شب قدر چن پو و ملائکون دی روح زربیت پی دی مخلوق پنیم بو تفسیر چی مطابق روح کا مراد پو حضرت جبرائیل امین فیقوین دی تفسیر مطابق ملائکون زرنا دی حضرت جبرائیل امین نیم بو دی مقدرات الہیون گنگما کھرنا روی زمین کا چیشت نازل شد ها روی زمین کا نازل شد و دی مقدرات الہیون گنگما زرنا حضرت امام زمان ارواحنا له الفدائی خدمت لتقدیم بد چانا شب سرنوشت سازن و هر چی غن یری بریانوک تقدیر چچا یود نکتو ها دون غن یری بریانوک زبیه یود پی مکتوب چا یود پی سن چگن لذا دیسان پیانوک غن یر دیسان پو غنیمت شسه و دیسان پو اهمیت تانسه غن یرنگ خدای عبادت و بندگیانو غن یرنگ مصروف و مشغول چار گوز پی یود پی سن چگن ها واقعا دیسان پیانو غن یرنگ خدای درگال لغسنا خدای کنا راز و نیاز بس مسئلت بس خدایا غچی بریانوک دیسان پیانوک زرنا کی یری مشیت انوک هر چی گریکس ندون غچی بریان تقدیر شچینن خدایا غچی بریانو گرس خیر دنیا و آخرت غچی بریانو گرس چی بس تقدیر بس و شر دنیا و آخرت غچی بریانو تقدیر مبذره خداوند متعال کنا چل بیت پی چن این دی سوره مبارکه آخرین آیا پیانو خداوند متعال اس کا سل بیونگت سلام هی حتی مطلع الفجر واقعا دیانو جالب این میں پی تعبیر چیود ها خداوند متعال اس دی چن پلا سلام و سلامت زر تعبیر بد دی چن پو سالم یود زر کسل بیونگمت دیانوک دی چنی برترین فضیلت یانوک یک مبالغه ها کی دیسان پولا خداوند متعال تعبیر بسد چیز ره دیسان پوزرنا دیسان پوکران زرنا سلام بو چی این سلامت این زره ها چنانچی روایت یانو یوم مسون صدوق ده روایت یانو یوم مسون صدوق شب قدری چن لزرنا خدای دی رحمتنا فیوزات کن برکات کن روی زمین کا نازل شد فرشتگان الہی زرنا روی زمین کا نازل شد ها ده حساب چیک کی دی فرشتگان کل نظرنا گنبه تنگ میاد پی قدم تنگ میاد پی ها جگل وس پمت لذا لیگینا مهم این میاد پی سسا این میاد پی سن چگین واقعا دی سن پونگان یرس غنیمت شسه دی سن کنیانوک شب قدر دی سن کنیانوک خدای درگال لغس عبادت و بندگی با یود پاو هنگان یران سزاوار یود بیرمو یود ها لذا التوز ده رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقفی خدمت لشخشیون سنا ارزا بزلو یا رسول الله اگر نچنگ شب قدری نا شب قدر کتو درک چنا شب قدر نگا توک ده صحیح و سالم لسه دی شب قدر زن پیانو نگاس خدای کنه چی مسئلت با زربن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فقفز کسل بیونگد کرس خدای کنه کری صحت و سلامتی کرس چی بس مسئلت باز تقصبه شد ها شب قدر دیسوف مهم این مید بس هنچک ها تمام دعا کن حوائج دنیا و آخره خدای کنه چل مسئلت باز ها دعا کن مستجاب چاید بس هن این اما رسول خدای فقفز ده شخص بلا کرید صحابی لا دی دستور پتنگ منگن یرانگا ها تقصبه شد دی مسئله لیگن مهم این مید بی مسئلک این دی صحت و سلامتی مسئله مهم این مید بی مسئلک لذا مخصوصا در دی ایام کنیانوک واقعا دی بیماری کرونا یانو مبتلا سون سے دی تمام مؤمنین مؤمنات گنگما و دی عالم پیانوک تمام بشریت زر نداره چیوت غم و اندوه یانو گیوت سق مشکلات فوقسیوت دی مشکلات کن فوقسیوت
چانگان یرس مخصوصا دی شب قدری چن کنه انو خداوند متعالی کنه مسئلت بچه ها دی بیماری و زرنا دی کرونا دی بیماری و وبا و زرنا هر چی سریعتر غنی یری کنه رفع و دفع سون شزر خداوند متعالی کنه مسئلت بچه و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.